سلام، امروز یک کیس داشتیم توی زیتون برای اسمبل با مشخصات i7 1200K، مادربرد Z790 P وای فای، گرافیک 4060، 1 ترا NVMe 990 پرو و کولینگ گالاهاد 240. مشتری عزیزمون برای کاره راستی برای چه کاری می‌خواستینش؟ ما این سیستم رو برای تدوین و ادیت ویدیو نیاز داشتیم و با توجه به بودجه این سیستم رو پیشنهاد کردم. بریم برای اسمبلش؟ بریم. کار اسمبل و راه اندازی این کیس هم تموم شد. خدمات نرم افزاریشون هم تا 1 سال رایگانه.